خب الان میبینید که USB های پنل جلو کنده شده، کاملا نیست. برای اینکه درستش بکنید احتمالا این پشتش فضای داخلش شکسته، این درب رو باید باز بکنیم و این رو سر جاش فیکس بکنیم. برای این کار اول پیچا رو باز میکنیم. این قسمت هم خب این صاف میکنیم. مامان بابا داره فیلم میگیره. خب ماجه این رو بایست بابا فیلمشو بگیریم. 1 2 3 1 2 3 هدی جان فسر وضعیت رو این وضعیت میبینید. خب ما برای اینکه بتونیم اینو درست کنیم این پیچا رو هم باز میکنیم. پیچو بسته میکنیم. حالا پیچ های پنل رو هم باز میکنیم. دوست دارم مامان. بگو منم دوست دارم. زیاد بگو. زیادتر. زیادتر از این. زیادتر. خوبی داریم این رو دور تعمیل میکنیم و عکس کلک پرندم داره. خب اول از پیچا باز میکنید، بعد خاطر میشه، بعد میپوسید، بعد جهان، بعد این پنکه خط داره. حمله رو زده بودیم با تبلت، از این حمله ها رو زده بودیم با تبلت. خب 5 ساعت اینو فشار این توفنگه کمک میخواد. خب حالا پیچای این طرف رو باز میکنیم. این طرف رو باز میکنیم. امان این میکنم بابا سریع. نه بعد ازش مل شده، بعد نمیتونید برید. بعد خب اینجا عکس شکلک پرند داره. این کارو میکنه. نه جون دیگه بابا رو اذیت نکن، برو اونور. کن خب پیچ کشتی رو میزنیم. خب بعضی بالا رو میزنیم. بلده هم با خداحافظه بعدی کار کردن، ولی اضافه اضافه عکس بگیریم. یکم پیچو برداشتیم. خب میبینیم که اینجا بیا این
ظاهرا شکستگی داره. شکستگی. خب ببینید ببینید شب کنید تو میدونه. برای اینکه اینو درستش برای کنیم اینکه از یه ذره درستش چسب کنیم، استفاده میکنیم. اینو رو باز وسیله میکنیم، این دو قسمت رو باز میکنیم، اینو جا میزنیم و یه مقدارم چسب میزنیم. خب از یه ذره چسب استفاده کردیم، اینو دوباره سر جاش فرستادیم. میبینید اینجا چسب خورد، اینجاها چسب خورد، این قسمت و این قسمت ها چسب خورد و الان کامل سر جاش کیپ شده. خب حالا دوباره این رو میبندیم. خیلی راحت پیچ ها رو دوباره سر جاشون میبندیم. خب میبینید که پیچ ها رو هم زدیم. این قسمت و این قسمت. حالا درشون رو هم چفت میکنیم. به همین راحتی کار تموم شد و فقط با یه پیچ‌گوشتی و یه چسب کار ما به پایان رسید. خب میبینید خیلی عالی. به همین سادگی هیچ کاری نداشت. پس دیدیم USB سالم بود، فقط از داخل شکسته بود که با یه چسب یه پیچ‌گوشتی کار ما تمام شد. امیدوارم که این آموزش به درد کسانی که الان دارن این برنامه رو میبینن خورده باشه. لطفاً با لایک و سابسکرایب از ما حمایت کنین تا بتونیم در آینده مطالب خیلی خیلی بهتر برای شما قرار بدیم
تا هم نیاز نباشه پولی هزینه کنید برای تعمیرات و یا اینکه بتونید از این آموزش ها برای کسب درآمد انشالله استفاده کنید. سلامت و سربلند و پیروز باشید. یا